امشب در 24 خبر فوری محاصره کامل شهر غزه توسط ارتش اسرائیل. همزمان اصابت موشک‌های گردان‌های القسام حماس در لبنان به کریات شمونا در شمال اسرائیل. یک روز مانده به سخنرانی حسن نصرالله افزایش حملات از سوی لبنان، اسرائیل گفته اسماعیل هنیه همراهی تهران شده. بنیامین نتانیاهو میگه ارتش اسرائیل در اوج نبرد و در حال پیشرویه. نخست وزیر اسرائیل گفته غذا و دارو به غزه فرستاده میشه اما سوخت نه. بیانیه پارلمان بحرین درباره توقف روابط دیپلماتیک و اقتصادی با اسرائیل. وزارت خارجه اسرائیل میگه روابط دو کشور پابرجا و از تصمیم پارلمان بحرین بی اطلاعه. و ممنوعیت فعالیت حماس و شبکه مالی حامی این سازمان در آلمان. برلین میگه با همه امکانات با تهدید شهروندان یهودی مقابله میکنه. از اورشلیم این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. لحظاتی پیش ارتش اسرائیل اعلام کرده نیروهاش محاصره شهر غزه رو کامل کردند. تقریباً تمامی راه‌های ارتباطی بین مرکز شهر غزه با مابقی این باریکه حالا کاملاً قطع شده و تانک‌های اسرائیل کنترل منطقه رو به دست گرفتند. کمتر از یک روز مانده به سخنرانی حسن نصرالله رهبر حزب الله لبنان، منطقه به شدت متشنج شده. ساعتی پیش راکت‌های گردان‌های القسام حماس در لبنان به مناطق شمالی اسرائیل اصابت کردند و خرابی و آتش سوزی به همراه آوردند. ارتش اسرائیل گفته اسماعیل هنیه رهبر سیاسی حماس همراهی ایران شده و وزیر خارجه آمریکا هم عازم اسرائیل. این بخشی از صحبت‌های آنتونی بلینکن قبل از ترک آمریکا. تمرکز ما بر تدابیری خواهد بود که باید برای محافظت از غیر نظامیان اتخاذ شود و می‌خواهیم راهکارهای عملی را برای محافظت بهتر از غیر نظامیان بررسی کنیم. در روزهای اخیر دیده ایم که غیر نظامیان فلسطینی همچنان تاوان اصلی این جنگ را می‌پردازند. ایالات متحده به انجام هر کار ممکنی برای حفاظت از غیر نظامیان متحد است. در این حال ما مصممیم جلوی گسترش این درگیری رو بگیریم. ما درباره اقداماتی که برای جلوگیری از گسترش این جنگ در حال انجامش هستیم با دولت اسرائیل و شرکای منطقه‌ای گفتگو خواهیم کرد. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو با ماست. بابک، با همین محاصره شهر غزه شروع کنیم. وضعیت روی زمین چطوره الان؟ امروز من همانطوری که میدونید تمامی روز را در 3-4 کیلومتری مرز با غزه بودم و آنچه که در آنور مرزهای اسرائیل در شمال غزه میشد دید تنها دود بود و آتش. فرداد لحظه ای بدون انفجار در شمال غزه نگذشت. هلیکوپترها، هواپیماها، توپخانه‌ها، پهپاد، همه بارانی از بمب را بر شمال غزه فرو ریخت. همه اینها نتیجه تکمیل محاصره شهر غزه بود. امروز سخنگوی ارتش با آن که اعتراف نکرد که دقیقاً در کجا قرار گرفته ارتش اسرائیل، اما گفت محاصره غزه به پایان رسیده. پیش از این گزارش‌هایی به ما رسیده بود که بسیاری از گروه‌های ارتش زمینی اسرائیل در داخل شهر غزه، حتی در عمق زیادی در داخل شهر غزه، به نبردهای تن به تن و بسیار نزدیک با افراد حماس پرداختند. امروز سخنگوی ارتش گفت که فرماندهان ما جلوی سربازان پیش میرن و برای همین بسیاری از کشته‌های اسرائیلی 19 کشته به جا گذاشته. فرداد همه از فرماندهان و افسرانی بودند که در جلو حرکت می‌کردند. سخنگوی ارتش گفت این درست برخلاف اسماعیل هنیه رهبر حماس هستش که قرار هست با هواپیمای شخصی به تهران بره و با رئیس خودش و مدیران خودش گفتگو بکنه. در هر حال آنچه که معلوم هست تقریبا میشه گفت جدا کردن شمال غزه و جنوب غزه در حال تکمیل شدن هست. این میتونه ضربه بزرگی به حماس باشه و کاملا سلطه و حکومت خودش را در شمال غزه که در حقیقت پایتخت و مرکز نظامی حماس هم هست از دست بده. فرداد بابک، که در مرز اسرائیل با لبنان هم امروز شاهد راکت پرانی ها بودیم از سمت جنوب لبنان و تعدادی از اونها هم اصابت کرد به یکی از شهرهای شمالی اسرائیل.
من میگویم که یک گام دیگه در نبردها در شمال پیش رفته. حال ممکن است به خاطر سخنرانی فردا ساعت 3 بعد از ظهر رهبر حزب الله لبنان حسن نصرالله باشه که در دور و بر اون سخن زیاد رفته، تهدیدات زیاد بوده، حتی گفته شده که تا ساعت 3 اسرائیل فرصت داره که آتش بس بکنه وگرنه جنگ را حزب الله شروع میکنه. در هر حال امروز از سوی شمال اسرائیل موشک‌های زیادی حتی گسترده تر از روزهای پیش به سوی شهرهای اسرائیل پرتاب شد. در واقع فرداد خود حزب الله مسئولیت پرتاب اینها را به عهده نگرفته و فلسطینیان که گروه‌های فلسطینی نظامی اون را به عهده گرفتن. حال یا با مدیریت حزب الله لبنان بوده یا این فلسطینیان می‌خواهند که یک گونه حزب الله را وارد جنگ بکنن. در مقابل اسرائیل هم به حملات گسترده در جنوب لبنان امروز ادامه داد، حتی حملاتی بسیار سهمگین‌تر از روزهای گذشته. و فرداد به نظر میاد که حتی اگر هر دو طرف نخواهند که جبهه تازه‌ای باز بکنند و بخواهند که شعله این آتش را بالا و پایین نگه دارند، بسیار ساده و خیلی راحت میتواند این نوع برخوردها به یک جنگ بسیار گسترده بین حزب الله لبنان و اسرائیل تمام بشه. من احساس میکنم که بسیار بسیار این جنگ بین حزب الله و اسرائیل نزدیک است و با دادن قربانیان زیادی در داخل اسرائیل در یکی از این حملات این جنگ بدون شک آغاز خواهد شد. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. طبیعتاً یک چشم ما متوجه لبنان هست و فردا ساعت 3 بعد از ظهر سخنرانی حسن نصرالله حتما خواهیم دید که در این سخنرانی او چه خواهد گفت. اینجا در اسرائیل بنیامین نتانیاهو میگه هیچ تصمیمی درباره تامین سوخت نوار غزه گرفته نشده، اما اسرائیل به گفته او برای تامین غذا و دارو برای ساکنان این باریکه به همکاری ادامه میده. پیشتر هرتزی هالوی رئیس ستاد مشترک ارتش اسرائیل گفته بود اگر بیمارستان‌های غزه با کمبود سوخت مواجه بشن، تامین سوخت شاید با نظارت اسرائیل انجام بشه. من اعلام کردم که هنوز درباره تامین سوخت تصمیمی گرفته نشده. من هیچ مجوزی صادر نکردم و کابینه جنگ هم هیچ مجوزی رو در رابطه با تامین سوخت صادر نکرده. ما در ارائه کمک‌های بشردوستانه ضروری یعنی غذا، دارو و آب همچنان همکاری می‌کنیم، اما در مورد سوخت هنوز تصمیمی گرفته نشده. متشکرم. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل اینجا در اورشلیم، به ما پیوسته. به نظر میاد دوباره وارد یه مرحله دیگه داریم میشیم. شهر غزه رو کاملا محاصره کردن. حسن نصرالله کمتر از یک روز دیگه قراره صحبت بکنه. راکت پرانی‌های لبنان به سمت اسرائیل افزایش پیدا کرده. بعضیاشون اصابت کردن به یکی از شهرهای شمالی اسرائیل. چطور می‌بینید وضعیت رو؟ وقایع قانی الان بر اساس گزارش‌ها در بیروت هستش و شاید گروه واگنر در روسیه موشک‌های ضد هوایی بده به حزب الله. بله و اسماعیل هنیه عازم تهران. نه واقعا الان داره مسئله بحرانی تر میشه. عقیده من، فرضیه من همیشه از اول این بحران این بوده که جمهوری اسلامی ایران واقعا براش این اقدامات اسرائیل غیر مترقبه بوده و الان شدیداً زیر فشار افتاده که چه بایستی بکنه. احتمالش بسیار وجود داره که فردا آقای حسن نصرالله خطای قرمزی رو برای اسرائیل بکشه. آیا این خطای قرمزی هستن که اصلا اسرائیل میخواد از اونها رد بشه یا نه؟ ولی بحثی فردا ببینیم. این احتمال وجود داره. حزب الله بحثی به مخاطب همپیمانانش نشون بده که هنوز در این جنگ بازیگر بسیار مهم هستش و این واقعا احتمالش وجود داره که جنگ شدیدتر بشه، بدون شک. و برای دولت اسرائیل مسئله داره بحرانی تر میشه. امروز خبر رسید که آمریکایی ها بعد از تمام این جنگ خود اونها هم یک کمیته بررسی که چرا اسرائیل نمیدونست روز هفتم اتفاق میفته، کمیته، پس نه فقط ما در اسرائیل همچین کمیته‌ای خواهیم داشت، آمریکایی‌ها هم خواهند داشت که اونها به طور مستقل
این مسئله رو میشه گفت حقیقت جویی خواهند کرد و این میتونه برای آقای نتانیاهو یک شکست دیگری باشه. به نظر میاد برای همه طرفای درگیر به شدت حیثیتیه و در مواردی حتی شاید موضوع بقا هست. طبیعتا برای حماس موضوع بقاه و اگر حماس بره حزب الله ممکنه تضعیف بشه، برای جمهوری اسلامی گروه‌های نیابتیش و برای اسرائیل برای اعتبار و وجهش و امنیتش بسیار مهمه. یعنی همه اینقدر به نظر میاد درگیر این نزاع هستن که هیچ کس نمیتونه کوتاه بیاد. گروگان‌های ما ببینید ما الان بچه 9 ماهه داریم، الان گروگان هستش در غزه، چقدر زنان هستن اونجا. ببینید من میگم زنان چون اینها گروه‌های بسیار افراطی دینی هستن و خدا میدونه چجوری رفتار خواهند کرد، به خصوص با زنان اسرائیلی و دخترهای اسرائیلی. بله برای همه مهم هستش. برای جمهوری اسلامی ایران ببینید خیلی سرمایه گذاری شده تو غزه. جمهوری اسلامی ایران خیلی میلیاردها دلار و الان به خاطر حمله حماس به جای اینکه اسرائیل بره عقب، اتفاقا الان شاید جمهوری اسلامی ایران حماس غزه رو از دست بده. غزه به احتمال زیاد دیگه در محور مقاومت نخواهد بود. خب این خیلی مهم هستش برای رهبران در ایران که جلوی این رو بگیرن. الان به نظر من یکی از اهداف آقای نصرالله فردا این هستش که اسرائیل بیشتر احساس خطر بکنه، پس نیروهاش از جنوب بیاره بیشتر به سمت شمال. ولی این ببینید الان دوتا این همه نیروی آمریکایی اومده در این منطقه، اسرائیل یه زیاد احتیاج نداره. رفتن هنیه به تهران چطور می‌بینید؟ چقدر الان اونها هدفی مشروع میکنه برای اسرائیل؟ چون در قطر که بعید بود اگه می‌خواستن اقدام بکنن. ببینید اگر اجازه بدید، البته فرضیه همیشه بتونه اشتباه باشه، ولی من به همون فرضیه هم برمیگردم که جمهوری اسلامی ایران دست باشه شده. الان میخوام بدونم با آقای هنیه چی کار بکنن، با حماس چی کار بکنن. به قول معروف علی مونده حوزش. کی داره میره کمک حماس؟ کی میخواد بره حماس نجات بده؟ کی میخواد جهاد اسلامی رو نجات بده؟ در اسرائیل کرانه باختری آتش نگرفت که مردم بریزن اونجا یک انتفاضه جدیدی شروع بکنن. در کشورهای خاورمیانه چی دیدیم؟ آقای اردوغان تظاهرات داشت ولی بیشتر از اون دیگه چی بود؟ این واقعا هم برمیگردن به اشتباهات محاسباتی هستش و الان جمهوری اسلامی باید شدیداً سعی بکنه که خودش رو، حیثیت خودش رو و نیروهای خودش رو از در این منطقه نجات بده و برای ما اولویت گروگان ها. احتمالش وجود داره که اسرائیل از این محاصره استفاده بکنه به عنوان اهرم، فشار بره روی حماس، شما گروگان های ما رو پس بدید، رهبرانتون از غزه برن بیرون، ما محاصره رفت میکنیم. یک فرضیه دیگه، ولی احتمالش وجود داره. 4 هفته است که میشنویم هیچ کدوم از طرفین نمیخوان که این جنگ گسترش پیدا بکنه، ولی چقدر فکر میکنید که به جایی رسیدیم که دیگه اجتناب ناپذیره؟ ببینید به اندازه همه چیز به اندازه. الان حوثی‌ها هم که وارد جنگ شدن اونم یک مسئله دیگه هستش. ببینید چقدر واقعا نشون میده که حوثی‌ها عروسک‌های حکومت ولایت فقیه در ایران هستن. آخه اسرائیل به یمن چیکار کرده؟ اون ور دنیاست یمن. اصلا ما هیچ کشوری حتی با عربستان سعودی که با اونها مرز داره مرز نداریم و اونها وارد شدن. ولی برای مسئله داره گسترده تر میشه. برای اسرائیل این یک واقعا تهدید هستش، ولی هم یک فرصت هم هستش که میخواد الان استفاده بکنه برای تضعیف محور مقاومت و به خصوص تأثیر و نفوذ جمهوری اسلامی ایران در منطقه. ممنونم از شما مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل اینجا در اورشلیم با ما. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 در تلویزیون ایران اینترنشنال هستید از جنگ اسرائیل و حماس. تصاویر زنده داریم از آسمان تاریک جنوب اسرائیل در مرز غزه. اگر تازه به ما پیوستید، کمی پیشتر ارتش اسرائیل اعلام کرد که کنترل کامل شهر غزه رو که مهمترین بخش عملا تجاری و اقتصادی و مسکونی غزه است به طور کامل به دست گرفته. خبرنگاران محلی میگن تانک‌های ارتش اسرائیل تمامی خیابان‌ها و گذرگاه‌های منتهی به مرکز شهر غزه رو در محاصره کامل دارن و عملا رفت آمد از مابقی باری که به این منطقه از شهر الان غیر ممکن شده. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از نوار غزه، منتها دوربین‌ها در سمت اسرائیل هستن. بمباران منطقه هم همچنان ادامه داره.
مجلس نمایندگان آمریکا تحریم‌ها و قطعنامه جدیدی رو علیه جمهوری اسلامی تصویب کرده و 354 نماینده به قطعنامه 559 با عنوان جمهوری اسلامی دارای سلاح اتمی قابل قبول نیست رأی مثبت دادند. مجلس نمایندگان همینطور تحریم‌هایی علیه حامیان مالی و نظامی حماس و گروه جهاد اسلامی تصویب کرده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. این در 24 ساعت گذشته مجلس نمایندگان بسیار سر شلوغ بوده در مورد مسائل مختلف. همونجور که میدونید 20 و چند روز رئیس نداشت. آقای مایک جانسون رئیس کنونی مجلس نمایندگان امروز در کنفرانس خبری خودش با اشاره به بسته حمایتی که از اسرائیل قرار است مجلس نمایندگان بررسی بکنه زاویه خودش با کاخ سفید نشون داد. یادمون هست که مقامات دولت بایدن آقای بلینکن و آقای آستین 2 روز پیش آمده بودن اینجا در کمیته تخصیص بودجه مجلس سنای آمریکا تقاضای یک بودجه 105 میلیارد دلاری داشتن برای اینکه به اسرائیل، اوکراین، تایوان، مرزهای جنوبی کمک کنند. الان آقای مایک جانسون میگوید که فقط در مورد اسرائیل بررسی خواهد کرد. امروز مجلس نمایندگان حدوداً فکر کنم نزدیک به 15 دقیقه دیگر شروع خواهد کرد شور رو در مورد بسته دفاعی اسرائیل. 14.3 میلیارد دلار جمهوری خواهان میخواهند به اسرائیل بسته کمک دفاعی بدهند. کاخ سفید هنوز میگوید که این دو بسته یعنی اوکراین و اسرائیل با همدیگر ارتباط دارد. یکی از دلایل ارتباطش میگویند جمهوری اسلامی است به روسیه پهپاد میدهد علیه اوکراینی ها استفاده میکنند، به حماس پهپاد میدهد علیه اسرائیلی ها استفاده میکنند. چندین تن از سناتورهای دموکرات هم راجع به این صحبت کرده بودند. باید دید آیا این بودجه امروز در مجلس تصویب خواهد شد و بعد آیا میرود در دست سنایی که در دست دموکرات هاست اونجا سرنوشتش چه خواهد شد. و رئیس جمهوری آمریکا آقای جو بایدن هم تهدید کرده است که این طرح رو وتو خواهد کرد. آقای مایک جانسون گفت آقای بایدن بلوف میزند و به هیچ وجه حاضر نخواهد شد وقتی که مجلس نمایندگان این بسته رو تصویب بکنه وتو بکنه. خواهیم دید آیا این دعوا بین مجلس و کاخ سفید ادامه پیدا خواهد کرد یا خیر. غیر از اون تحریمی که شما میگویید دیشب تصویب شد در مجلس نمایندگان، تحریم‌های بر علیه کشورهای گروه‌هایی که به طور دانسته از حماس کمک نظامی و مالی میکنن. این تحریم‌ها 363 به 46 تصویب شد. طرحی بود که جمهوری خواهان معرفی کرده بودن. بعید میدونم من که جمهوری خواهان بهش رأی منفی داده باشن. اون 46 رأی باید اکثرشون دموکرات باشن. رفتم اون لیست رو چک کردم ولی ننوشته بود هنوز که کدوم نماینده رأی مثبت داده است. اینطور حدس میزنم که بیشتر اون 46 نفری که رأی منفی دادند از حزب دموکرات باشن. زاویه برخی از دموکرات‌ها با کاخ سفید در مورد اسرائیل در حال بزرگ و بزرگتر شدن هست. افرادی مثل خانم ایوسی، مثل ایلهان عمر، مثل رشید طالب صداهاشون در حال بالاتر گرفتن هست و حمایت از اونها در دانشگاه‌های آمریکا در حال بیشتر شدن هست. غیر از اون هم قطعنامه دیگری که شما گفتید، قطعنامه ایران اتمی قابل قبول نیست. از دولت آمریکا میخواهد هر آنچه میتواند از دستش میاد انجام بدهد برای اینکه جلوی اتمی شدن جمهوری اسلامی را بگیرد. این قطعنامه هم اگر من عددش رو پیدا کنم 354 به 53 به تصویب رسید. باز هم این قطعنامه که قطعنامه غیر الزامی است برای کاخ سفید توسط جمهوری خواهان معرفی شده بود. بنابراین باز هم من حدس میزنم اکثر اون 53 رأی منفی بهش از حزب دموکرات بوده باشه. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. آیلت شاکد وزیر سابق کشور و دادگستری اسرائیل میگه این کشور ایران رو مسئول مستقیم آنچه در 7 اکتبر اتفاق افتاده میدونه. خانم شاکد گروه‌های شبه نظامی مثل حماس رو به اختاپوس تشبیه کرد و گفته تهران سر این اختاپوسه. او گفته که اگر جمهوری اسلامی به طور مستقیم وارد جنگ با اسرائیل بشه، آمریکا باید تأسیسات هسته‌ای ایران رو از بین ببره. در ابتدای گفتگویی که با او داشتم نظرش رو در مورد حملات 7 اکتبر حماس پرسیدم که فیلم چند روز پیش در کنست پخش شد. میدونید حماس با هدف نسل کشی حمله وحشیانه‌ای به اسرائیل انجام داد. جنایات وحشتناکی انجام دادن که حتی نمیتونید تصور کنید یک انسان بتونه چنین کارهایی رو انجام بده.
من اونها رو انسان حساب نمی کنم. اونا هیولا هستن. مثلا با تبر اندامهای کودکان رو در حالی که زنده بودن قطع کردن. خانواده ها رو، پدر مادرها، بچه ها رو دستبند زدن. بزرگسالان رو شکنجه کردن. چشمهاشون رو در آوردن. به زنان تجاوز کردن و بعد همه اونا رو کشتن. سر کودکان رو قطع کردن. خانواده ها رو در حالی که زنده بودن سوزاندن. به نوزادان شیرخوار شلیک کردن. واقعا حتی نمیتونید تصور کنید اون هیولاها چنین کارهایی را انجام دادن. در داخل اسرائیل درباره اینکه این جنایات 7 اکتبر داره مثل هولوکاست انکار میشه بحث‌های زیادی وجود داره. در بعضی واکنش‌ها در رسانه‌های اجتماعی میبینید که میگن شاید اینا جعلی باشه، شاید اتفاقی اصلا نیفتاده باشه. اما من قطعاً تلاش میکنم و حمایت میکنم که این مدارک و ویدیوها منتشر بشن. من همونطور که در فیسبوک و توییتر در موردش حرف زدم، با مقامات صحبت کردم و سعی کردم اونا رو ترغیب کنم که این ویدیوها رو منتشر کنن. چون اگرچه دیدنشون بسیار سخته و فرض میکنم که اکثر شبکه‌های تلویزیونی هم این ویدیوها رو پخش نکنن، اما مردم باید از اونا آگاه باشن. شما باید بتونید این فیلم ها رو در اینترنت ببینید. متاسفانه اگرچه دیدنشون بسیار بسیار سخته، اما فکر میکنم قطعاً دنیا باید اینها رو ببینه و درک کنه اونها چه هیولاهایی هستن. اونا بدتر از داعش هستن، مثل نازی ها هستن. اونا کودکان ما، نوزادان ما، زنان ما رو بودند. وقتی مردم از من میپرسن چرا به غزه حمله زمینی انجام میدید، میگم چون میخوایم نوزادانمون رو پس بگیریم. خانم شاکر در ادامه به من گفت پایان بازی برای اسرائیل حذف حماسه و بعد از اون کشورهای عربی باید کنترل غزه رو به دست بگیرن. پایان بازی از دیدگاه ما حذف حماسه. کل ساختار رهبریشون از بالا تا پایین تا آخرین سرباز همشون در پیش ما مرده‌های متحرکن. ما تا پیدا کردن آخرین نفرشون اونا رو تعقیب خواهیم کرد. هدف ما حذف این رژیم وحشتناک، حذف حماس، و جامعه بین‌المللی باید مسئولیت بپذیره. راه حل دیگه‌ای نمی‌بینم. بعضیا میگن چه تضمینی وجود داره که بعد از حذف حماس گروه دیگری شبیه اون کنترل غزه رو به دست نگیره. اما میدونید بالاتر از سیاهی رنگی نیست. با توجه به جنایاتی که حماس در روز شنبه سیاه انجام داده، فکر نمی‌کنم گروهی بدتر از حماس بتونه به وجود بیاد. پس امیدواریم همه اونها از بین برن. البته اونا گزینه تسلیم شدن رو هم دارن تا از خونریزی بیشتر جلوگیری کنن. اما اگه قرار نباشه تسلیم بشن، ما با اونا میجنگیم تا همشون رو از بین ببریم. و بعد امیدوارم جامعه بین‌المللی، به ویژه کشورهای عربی مثل مصر، اردن، امارات متحده عربی، شاید حتی مراکش، نیروهای بین‌المللی و ائتلافی بین‌المللی رو تشکیل بدن و مسئولیت رو بپذیرن. فکر نمی‌کنم سازمانی بدتر از حماس وجود داشته باشه. حمله زمینی تقریباً 3 روزه که شروع شده. رهبر حزب الله هم الان گفته که اگه اسرائیل تا ساعت 3 بعد از ظهر جمعه بمباران غزه رو متوقف نکنه، پیامدهایی براش داره. باید بگم ما آماده ایم. همه نیروهای ما نزدیک مرزها هستند. نیروهای عظیمی در شمال داریم و اگه حزب الله به اسرائیل حمله کنه، فرصتی برای ما خواهد بود تا اونا رو هم از بین ببریم. چون میدونید حزب الله بیش از 150,000 موشک رو به سمت اسرائیل آماده کرده و نشونه گرفته. پس این برای ما فرصتی خواهد بود تا از شر اونا هم خلاص بشیم. پس بستگی به خودشون داره، به شخص نصرالله که تصمیم بگیره میخواد به ما حمله بکنه یا نه. اما حزب الله مثل حماس در مرز شمالی ما یک سازمان تروریستیه و اگه به ما حمله کنه، اونا رو نابود خواهیم کرد. این برای ما فرصتی خواهد بود تا این کار رو یکسره کنیم. پس بستگی به شخص نصرالله داره که تصمیم بگیره. اما در نهایت سر این اختاپوس ایرانه. اونا بودجه حماس، حزب الله و حوثی ها رو تامین میکنن. اونا همچنین نیروهای حزب الله و حماس رو آموزش میدن. پس قطعاً ما اونها رو مسئول مستقیم آنچه که اتفاق افتاده میدونیم و نمیدونم الان آیا جنگ مستقیمی بین ما خواهد بود یا نه. اما اگر اونا به طور مستقیم وارد عمل بشن، نه از طریق نیروهای نیابتیشون بلکه به طور مستقیم، فرصت خوبی بود برای ایالات متحده تا بتونه برنامه‌های هسته‌ای ایران رو به طور کامل از بین ببره. پس بستگی به خودشون داره که چه تصمیمی میگیرن. گفتگویی بود با ایلت شاکر، وزیر سابق دادگستری اسرائیل.
80 فعال سیاسی و مدنی در بیانیه‌ای با حمله نظامی به ایران مخالفت کردند. نویسندگان بیانیه میگن که طرح مواضعی همچون ضرورت کوبیدن سر مار در ایران، علنی شدن تمایل برخی افراد برای حمله نظامی بوده. در متن این بیانیه آمده که حمله به ایران ثمری جز ویرانی، تشدید سرکوب جامعه مدنی، کوچکتر کردن سفره مردم و تقویت استبداد حاکم نداره. نویسندگان بیانیه به علی خامنه‌ای هشدار دادند که نباید با سیاست‌های ماجراجویانه و ضد ملی کشور رو به جنگ بکشه. منصور فرهنگ، تحلیلگر سیاسی و روابط بین‌الملل از نیویورک با ماست. آقای فرهنگ، پیش از هر چیز ارزیابی واقع گرایانه خودتون رو بپرسم، چقدر فکر می‌کنید که نزدیک هستیم به یک رویارویی احتمالی؟ به نظر من نه ایران، نه آمریکا و نه اسرائیل در حال حاضر خواهان جنگ هستند. به دلیل اینکه در حال حاضر گسترش این جنگ میتونه منافع اقتصادی و امنیتی اونها رو به خطر بندازه. اما نیروهای نیابتی ایران که امروز به طور کامل در اختیار خود رژیم نیستند، چه در عراق، چه در سوریه و حتی شاید در لبنان، که اگر اینها بخوان دست به اقدامی علیه نیروهای اسرائیلی بزنن، هیچ بعید نیست که آتشی بیافروزن که جلوگیری از اون امکان پذیر نیست به سادگی و به طور اجتناب ناپذیر ایران هم آلوده خواهد بود. در سراسر تاریخ اتفاق زیاد افتاده که رقبا و یا دشمنان نمیخواستند که از گزینه نظامی استفاده بکنن، ولی یک تصادف و یا یک اشتباه و یا بینش غلط تونسته وضع ایجاد بکنه که جنگ از سر گرفته. یک نکته بسیار مهمی که در اینجا باید بگم، جنایات فاشیستی حماس نمیتونه توجیهگر بمبارون‌های اسرائیل در نوار غزه باشه که بیش از 8,000 نفر کشته شدن و 50% یعنی بیش از 4,000 نفرشون نوجوان یا کودک هستند. و دیگر این که اگر ما میخوایم جنایات حماس رو واقعا بشناسیم، اجازه بدین یک جمله از نتانیاهو براتون بخونم که در واقع معماری کسی که میخواست حماس تقویت بشه که بتونه نیروهای طرفدار صلح اسرائیل رو بی‌طرف بکنه، خصوصا محمود عباس رو. این جمله مستقیمه که من هم به انگلیسیشو دارم ولی به فارسیشو براتون میخونم. نوشته جمله نتانیاهو که در پارلمان اینو گفته: هر کس میخواهد تلاش برای تشکیل یک کشور فلسطینی را خنثی کند، باید حمایت از حماس و کمک اقتصادی به آن را بپذیرد. این بخشی از راهبرد ماست. و توجه داشته باشیم که قطر $1 بیلیون به حماس کمک‌های مادی کرده، کمک نظامی نکرده و قطر جایی است که پایگاه نظامی اصلی آمریکا در قطره. قطر با اسرائیل روابط نزدیک داشته و امروز هم قطر میانجی بین اسرائیل و جنایاتکاران حماس است برای آزادی گروگان‌ها. بنابراین این سیاست نتانیاهو بود که برای جلوگیری از پیشرفت محمود عباس که 50 ساله با خشونت مخالفه و مشروعیت اسرائیل رو پذیرفته و خواهان ایجاد 2 کشور همسایه فلسطینی و اسرائیل هست، یعنی عهدنامه اسلو، و که به خاطر عهدنامه اسلو که نخست وزیر اسرائیل هم به وسیله یک حزب اللهی یهودی ترور شد. بنابراین جنایات حماس تردیدی نداره که این رژیم فاشیستی باید نابود بشه، ولی نه به این معنا که رژیم نتانیاهو و بهترین انتقادات و جالبترین تحلیل‌ها از رفتار ویرانگر او در خود اسرائیل انجام بشه. و امیدوارم که رسانه‌های ایرانی در خارج از کشور به فعالین حقوق بشر و طرفداران صلح و منتقدین نتانیاهو در داخل خود اسرائیل هم توجه بکنند. آقای منصور، در این 3-4 هفته گذشته با بسیاری از قانونگذاران، سیاستمداران فعلی و قبلی اسرائیل صحبت کردم. همین امشب نمیدونم بخشی از مصاحبه‌ام با خانم شاکت که قبلا وزیر دادگستری و وزیر کشور بود دیدید یا نه، ولی همشون تقریبا با حالا اصطلاح‌های مختلف حرف از این میزنن که تهران
سر مار هست، تهران سر اختاپوس هست. همه این فتنه به قول آنها از ایران نشأت میگیره. متوجه هستم که در حال حاضر ممکنه ایالات متحده اسرائیل و تهران به دنبال گسترش جنگ نباشن، ولی شوکی که اینجا در 7 اکتبر اسرائیل رو لرزاند خیلی از توجه ها رو متوجه ایران کرده. چقدر فکر میکنید که حتی اگر در کوتاه مدت یک رویارویی صورت نگیره، در میان مدت و طولانی مدت اسرائیلی ها به دنبال تهران خواهند رفت؟ و بودن به 100% تمام محکومیت نسبت به ایران صحیحه، بدون چون و چرا. یعنی رژیم ایران ولایت فاشیسم ولایی، مخالف صلح. خیلی جالبه که در سازمان ملل متحد که 193 عضو داره، فقط 2 کشور با ایجاد 2 کشور فلسطینی و اسرائیلی مخالفن. یکی جمهوری اسلامی، یکی هم دولت کنونی نتانیاهو. انتقادات صحیحه و باید از هر وسیله استفاده کرد برای جلوگیری از جنایات ایران و خصوصا صدها بیلیون دلار ثروت ایران رو به فاشیستای نیابتی خودش در منطقه داده. ولی در حال حاضر توجه داشته باشیم که آتش‌بس، یعنی جلوگیری از ظلم عجیبی که داره به مردم بیگناه فلسطین و همینطور و آزاد کردن اسرائیلی هایی که اینها به گروگان گرفتن، در حال حاضر در واقع باید از منظر حقوق بشری و خشونت ضد انسانی حماس علیه غیر نظامیان اسرائیلی و گروگانگیری شهروندان و غیر ذالک و همینطور به اصطلاح نفی سیستماتیک حقوق بشر از طرف اسرائیل علیه مردم صلح دوست و ضد خشونت فلسطین در نوار 600,000 شهر اسرائیلی در شهرها. روزی نیست از وقتی که دولت جدید اسرائیل سر کار، روزی نبوده که در نوار غزه یک فلسطینی کشته نشه. بنابراین در حال حاضر هدف اصلی ایجاد آتش‌بسی است که مردم از این خشونت خلاصی پیدا بکنن. در تقابل با جنایات ایران، دولت آمریکا، دولت اسرائیل از توانایی کامل برخوردارن که جلوگیری بکنن از ادامه دخالت‌های ایران در من. توجه داشتید در تاریخ من بیش از 40 ساله که روابط بین‌المللی در دانشگاه‌های آمریکا تدریس کردم. به جرئت میتونم بگم این اولین باره که یک رژیم فاشیستی مثل خمینی و خامنه‌ای و شرکا ماهیتاً با منافع ملی کشور مخالفن و هر اقدامی که میکنن بر ضد رفاه و امنیت و حیثیت مردم ایرانه. صدها بیلیون دلار پول ایران رو فرستادن به خارج از کشور برای پوچ و ازشون اگر بپرسی بگی چه به دست آوردین، صفر، حتی در چارچوب ارزش‌های خودشون. بنابراین بله، تقابل با ایران ضرورتی است، ولی اگر هم در حال حاضر به دلیل مشکلات داخلی خودشون بخوان به ایران حمله بکنن، یعنی زدن پایگاه‌های نظامی، هسته‌ای و اقتصادی ایران که این کار رو به راحتی میتونن بکنن، ولی قربانی اصلی این حملات هم در حال حاضر مردم ایران هستند که در فقر و گرسنگی زندگی میکنن. بنابراین برخورد با فاشیسم ولایی وظیفه همه نیروهای مترقی در دنیاست، ولی در حال حاضر برای جلوگیری از ظلم بیشتر به مردم بیگناه منطقه آتش‌بس یک ضرورته. ممنونم از شما. منصور فرهنگ، تحلیلگر سیاسی و روابط بین‌الملل از نیویورک با ما. طبیعتاً تصاویری هم که در سمت چپ می‌بینید تصاویر زنده است از غزه که همچنان به بمباران و پرتاب منور در اونجا ادامه داره. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید در تلویزیون ایران اینترنشنال از جنگ اسرائیل و حماس. اجازه بدید دوباره بریم به غزه و تصاویر زنده را از آسمان شمال این منطقه ببینیم. میدونید که در دقایق گذشته ارتش اسرائیل اعلام کرد که شهر غزه که یکی از پر ازدحام‌ترین نقاط این باریکه هست رو به محاصره کامل درآورده. خبرنگاران و شاهدان عینی هم میگن تانک‌های اسرائیلی تقریبا تمام گذرگاه‌ها و خیابان‌های منتهی به شهر غزه رو
در محاصره کامل خودشون دارن. گفته شده که بسیاری از کسانی که هنوز در منطقه هستن علیرغم توصیه‌های ارتش اسرائیل در 4 هفته گذشته که به منطقه جنوبی این باریکه برن، دارن به سمت بیمارستان شفا میرن تا شاید در اونجا بتونن پناه بگیرن. ارتش اسرائیل اعلام کرده این باریکه رو، بخش شهر غزه رو در این باریکه به طور کامل در محاصره درآورده. رویترز میگه وزیر خارجه اسرائیل و همینطور مقامات بحرینی بیانیه پارلمان کشور مبنی بر فراخوانده شدن سفیر این کشور از اسرائیل رو تایید نکردند. پیشتر مجلس بحرین گفته بود در حمایت از آرمان و حقوق مشروع فلسطینیان سفیر این کشور از اسرائیل برگشته و روابط اقتصادی با اسرائیل متوقف شده. در بیانیه مجلس بحرین آمده که سفیر اسرائیل در منامه هم به دلیل امنیتی این کشور رو ترک کرده. وزارت خارجه اسرائیل اما گفته پیامی از بحرین درباره فراخواندن سفیرش دریافت نکرده و روابط بین دو کشور پابرجاست. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، میدونم که بحرین به هر حال پارلمان مجلسی داره ولی آن شکلی هم نیستش که شاید خیلی در تصمیم گیری های کلان کشور نقش داشته باشند. شاید این تناقض هم تا اندازه از همینجا نشأت بگیره. شما چطور میبینید؟ به نظر میرسه که بحرین راهی رو در پیش گرفته که نه سیخ بسوزه نه کباب. به هر حال میدونیم که بحرین و امارات پیشتاز بودند در برقراری رابطه با اسرائیل و آنچه به صلح ابراهیم و پیمان ابراهیم معروف شد. اینا اولین دو کشوری بودند در این مجموعه که رفتن با اسرائیل رابطه برقرار کردند، حتی از نظر دوستی هم با اسرائیل وارد شدند. یعنی ما اگه قبلا در کشورهای مسلمان مصر و اردن رو داشتیم، ترکیه رو داشتیم که با اسرائیل رابطه برقرار کرده بودن، اما این به معنای دوستی میان اونها و اسرائیل نبود. اما بحرین و امارات خیلی دوستی با اسرائیل آغاز کردند. ولی در شرایط کنونی بحرین به نظر میرسه که از سوی نمیتونست در مقابل فشار افکار عمومی ساکت بایسته، چون میدونیم که در به قول معروف خیابان عربی، یعنی در بین مجموعه مردم عربی، الان احساسات ضد اسرائیلی بسیار شدیده و دولت‌ها حتی اگر رابطه خوبی هم با اسرائیل داشته باشن نمیتونن بی‌اعتنا باشن به این افکار عمومی. و از سوی دیگه هم رابطه با اسرائیل رو که به تازگی کسب کرده و 2-3 سالی که رابطه با اسرائیل داره و منتظر اینه که منافعش رو در آینده کسب بکنه، اون رو هم نمیخواد که از دست بده. در نتیجه که راه حل بینابینی رو در پیش گرفته بدون اینکه رسما اعلام بکنه، از طریق مجلسش این موضوع قطع رابطه و بازگشت سفیرها رو پیش کشیده که مجلس بحرین خیلی عنصر مهمی در تصمیم گیری در بحرین نیست. قاعدتاً اینجور تصمیم ها رو باید وزارت امور خارجه بحرین اعلام کنه که نکرده و آنچه فقط تایید کردن بحرینیان این بوده که سفیرشون از اسرائیل برگشته و سفیر اسرائیل از بحرین هم برگشته قبلا، یعنی چند روزها قبل از این. در نتیجه دو کشور سفیر ندارن در خاک هم دیگه در حال حاضر. از طرف دیگه صحبت قطع رابطه هم که با اینکه تایید نشده، حتی اگر قطع رابطه اقتصادی میان بحرین و اسرائیل هم رخ بده، اصلا اتفاق مهمی نیفتاده، چون کل حجم مبادلات اقتصادی بحرین و اسرائیل 50 میلیون دلار در ساله. رقم بسیار ناچیزیه و چیزی نیستش که اساسا اثری داشته باشه که بخوان صحبت بکنن از قطع رابطه اقتصادی میان بحرین و اسرائیل. در نتیجه بحرین نه خواسته که اسرائیل رو برنجونه و نه خواسته که مردم خودشون. به نظر میرسه که علیرغم تمام واکنش‌هایی که رهبران دنیای اسلام داشتن، از اردوغان بگیرید تا کشورهای حاشیه خلیج فارس، حالا داستان جمهوری اسلامی طبیعتاً جدا هست، بیشتر در حد بیانیه و صحبت‌های تند بوده در بهترین حالت در مقایسه با اقداماتی که مثلا در 1973 انجام دادن، در مقایسه با مثلا تحریم نفتی جهان. چقدر فکر می‌کنید که اگر این حملات ادامه پیدا بکنه در غزه ممکنه که کشورهای اسلامی بخوان از اهرم‌های بیشتری استفاده کنند؟ خب دنیای الان با 1973 تغییر کرده. فرض کنیم که مثلا بخوان دولت‌های عربی بیان اسرائیل رو تحریم نفتی کنن مانند آنچه 1973 رخ داد، ولی الان دیگه منابع تامین نفت متنوع‌تر از 1973. الان اسرائیل بخش عمده‌ای از سوخت خودش رو از جمهوری آذربایجان تامین میکنه که از طریق ترکیه بهش دست پیدا میکنه. و از طرف دیگه هم این کشورهای عربی این دیگه تا
جنگ با اسرائیل هم پیش رفتن، 3-4 بار با اسرائیل جنگیدن و هر بار شکست خوردن. اسرائیلی که حالا اون زمان قدرتش کمتر از حالا هم بود و اون زمان هم دوران جنگ سرد بود، دورانی بود که مثلا شوروی از جبهه مخالف اسرائیل حمایت میکرد، الان که اونچنان حمایتی هم وجود نداره. در نتیجه یک سری از راه‌ها رو که آزمودند و دیگه دوباره نخواهند آزمود، بعضی این کارها هم از دستشون بر نمیاد. در نتیجه الان حد اکثر در حد همین اعلام موضع و این که بیشترین کاری که از ما دیدیم از کشورهای عربی سرزده این که مثلا مثل قطر وارد تعاملات دیپلماتیک بشن و کمک و از روابطشون با غرب استفاده کنن برای اینکه اسرائیل رو حاضر بکنن به اینکه بیاد و آتش‌بس رو بپذیره که موفق نبودن، ولی حداقل در تبادل گروگان‌ها به قطر تونسته موثر باشه. از طریق دیگه مثلا ترکیه کمک فرستاده به صحرای سینا و مصر که از اونجا به غزه فرستاده بشه و تا کنون هم ما میدونیم که 217 کامیون وارد غزه شده. بخشی از اینها خب قاعدتاً کمک‌هایی است که از ترکیه رفته یا از کشورهای دیگر مسلمان هم کمک‌هایی رفته. حتی اکثر کاری است که از دولت‌های اسلامی برمیاد. بیش از این به نظر نمیرسه که چشم‌اندازی وجود داشته باشه که اینها بخوان کاری انجام بدن. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول ترکیه با ما. با ادامه جنگ میان اسرائیل و حماس و بالا گرفتن درخواست‌های جهانی برای پایان درگیری‌ها، بعضی ناظران سیاسی میگن دولت چین با توجه به نفوذش در خاورمیانه میتونه نقش میانجی رو ایفا کنه. حدود یک هفته پیش هم روزنامه فاینانشال تایمز نوشت واشنگتن از پکن خواسته که از نفوذش برای آرام نگه داشتن جمهوری اسلامی و شبه نظامیان مورد حمایت ایران در منطقه استفاده کنه. در همین حال دولت آمریکا گفته که برای یافتن راه حلی برای پایان درگیری اسرائیل و حماس با چین همکاری نزدیکی داشته باشه. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از واشنگتن دی سی با ما. آقای قائدی، چقدر واقعا به نظرتون چینی‌ها میتونن نقش بازی کنن در این بحران؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. چینی‌ها میتونن در این بحران نقش بازی کنن به چند دلیل. یکی اینکه چینی‌ها با هر دو طرف، هم اسرائیل و هم در واقع حماس و فلسطینی‌ها، روابط نزدیکی دارن و بازیگری هستن که به شکل متناسب عمل کردن. من اگر در مورد روابطشون با فلسطینی‌ها بخوام بگم، شکل تاریخی داره. اینها اشتراک اساساً مرامی هم با هم دیگه داشتن. یعنی مثلا مائو، رهبر قبلی چین، ایشون در یک دوره خیلی مدافع فلسطینیان بود، به این دلیل که سازمانی مثلا سازمان فتح اصلا تمایلات چپ و کمونیستی داره. اگر به سازمان آزادی بخش فلسطین یا صاف هم نگاه کنی، بیشتر احزابی که عضو صاف هستن اونها هم تمایلات سوسیالیستی و کمونیستی و چپ دارن و رابطه تاریخی هم با هم داشتن. یعنی چین مثلا در یک دوره به فلسطینی‌ها سلاح میداده. در یک زمانی آقای مائو اسرائیل رو با تایوان مقایسه کرد که هر دو مورد حمایت امپریالیست‌ها هستن، ولی به شکل تاریخی وقتی که چین جلو میاد بیشتر شروع میکنه روابطش رو با اسرائیل نزدیک کردن و الان اگر حجم روابط اقتصادی چین و اسرائیل رو نگاه کنیم، یه چیزی هولوش 14 میلیارد دلار چین به اسرائیل صادرات داره و یه چیزی هولوش 6 میلیارد دلار هم از اسرائیل واردات داره. بنابراین چین رو در یک جایگاهی می‌بینیم که به شکل تاریخی و اقتصادی یک بازیگریه که میتونه نقش بازی کنه به واسطه نفوذی که روی هر دو طرف داره. اما علاوه بر این دو موضوع دیگه هم در مورد چین مهمه. یکی اینکه چین منافع بسیار مشخصی داره در آرام بودن منطقه خلیج فارس و خاورمیانه. یکی از دلایلش به خاطر موضوع نفت، چیزی اولوش 50% واردات نفت چین از خاورمیانه انجام میشه، به خصوص از عربستان. حجم تجارت چین و عربستان اولوش 50 میلیارد دلار چین واردات نفت از عربستان داره. بنابراین در راستای منافع چینه که در این منطقه جنگ یا مناقشه نباشه. این یک موضوع و موضوع آخرم در خصوص در واقع قدرت نرم چینه. در نشستی که حزب کمونیست در سال 2017 داشت، آقای شی جین پینگ یک سخنرانی خیلی معروفی داره که اونجا پایه‌های سیاست خارجی چین رو در سالهای بعد مشخص میکنه. یکی از اون پایه‌ها در خصوص قدرت نرم چینه که اشاره میکنه چین کشوریه که میخواد بازیگر جهانی باشه از طریق میانجیگری و آوردن صلح به مناطق مختلف جهان و این کار رو با یک تفاوتی نسبت به آمریکا انجام میده و اون تفاوت اینه که خیلی در سیاست داخلی کشورها دخالت نمیکنه.
تلاش نمیکنه که ارزش‌های خودش رو در واقع دیکته کنه و به تعبیری که خود آقای شی جین پینگ در اون نشست به کار برد میگه که ما با روی گشاده و فروتنانه این کار رو انجام میدیم که در واقع میخواد یک تضادی بسازه با اون روایت دخالت آمریکایی‌ها در مناطق مختلف. بنابراین چین به نظر من در جایگاهی هست که میتونه نقش مثبت بازی کنه و به نظرم نه تنها بین حماس و اسرائیل، من جای دیگه پیشنهاد دادم که میان ایران و اسرائیل هم نه به منظور تنش زدایی، چون ایران و اسرائیل در شرایطی نیستن که گفتگوی مستقیم داشته باشن با اون شکل سنتی که ما از تنش زدایی یا دتان سراغ داریم، اما به منظور مدیریت این وضعیت بحرانی که بین دو کشور حاکمه که به عنوان بالانس آف ترور یا توازن وحشت بین ایران و اسرائیل میشناسیم، چین در اینجا هم میتونه بازیگری کنه که اگر لازم باشه من میتونم در موردش بیشتر توضیح بدم. حتما اینم میخواستم ازتون بپرسم که حالا من نمیدونم چینی ها تا همین اندازه آیا پشت پرده نقشی بازی کردن یا نه، اما حرفای مقامات جمهوری اسلامی رو که گوش میدیم، به خصوص رهبر جمهوری اسلامی که به گمان مهمترین فرد هست در این مورد، به نظر نمیاد خیلی آماده یک درگیری تمام عیار باشن. خیلی حمله میکنن، انتقاد میکنن، تهدید میکنن، ولی به نظر میاد خیلی محتاطانه این کار رو انجام میدن. بله درسته، اساسا ایران به دنبال درگیری مستقیم با اسرائیل نیست. قبلا همین رو نشون داده. سیاست ایرانی که از پراکسیاش استفاده کنه و ضربه بزنه به اسرائیل. اما این صحبتی که رهبر ایران دیروز داشت هم به نوعی میشه اگه بخوایم از زاویه روابط بین الملل و منافع ملی با توجه به اون دیدگاهی که خود در واقع مقامات ایرانی دارن بهش این نقد رو وارد کرد که خب اسرائیل یک ابهام استراتژیکی در مورد ایران درش وجود داشت. در سخنرانی رهبر ایران این ابهام استراتژیکی که میتونست نقطه قوت در واقع سیاست ایران باشه در شرایط فعلی رو گرفت، چون اعلام کرد که ما از طریق مثلا تحریم و تحریم نفت کشورهای عربی همکاری کنن. یعنی در واقع میتونست این ابهام استراتژی کمک کنه به غزه برای اینکه بخشی از توجه و منابع اسرائیل رو در خدمت مقابله با احتمالاً یک درگیری با ایران نگه داره، ولی این ابهام استراتژیک رو رهبر ایران در واقع از میان برد و تو روابط بین الملل، مثلا شما اگر به روابط آمریکا و چین نگاه کنید، آمریکا تلاش میکنه که در حوزه تایوان این ابهام استراتژیک رو با چین نگه داره. یعنی مثلا اعلام میکنه که ما نمیگیم سیاستمون در ارتباط با چین چیه. یک مصاحبه هم خود شما با یکی از نخست وزیران پیشین ایهود اولمرت داشتید که اون تو اونجا اشاره میکنه که ما دقیقاً نمیدونیم که سیاست ایران چه خواهد بود، اما حدس میزنیم که ایران از طریق پراکسیاش عمل کنه و صحبتی که رهبر ایران دیروز داشت در واقع خیلی مشخص کرد که ایران در واقع بازیش در این زمینه چه خواهد بود. محمد قائدی، مدرس روابط بین الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از DC، ممنونم از شما. این یک خبر فوری است. خبری فوری داریم. لحظات پیش ارتش اسرائیل در حساب توییتر یا اکسش اعلام کرد که شبه نظامیان ایرانی گروه امام حسین به گفته اونها که در ابتدا در سوریه مستقر بودند، به گفته ارتش اسرائیل در تلاش برای حمایت از حزب الله در جنوب لبنان مستقر شدند. این خبری است که لحظات پیش ارتش اسرائیل در حساب اکس یا توییتر سابقش منتشر کرده. ارتش اسرائیل اضافه کرده که این شبه نظامیان در رویارویی با ارتش اسرائیل و فعالیت‌های به گفته اونها تروریستی علیه اسرائیل شرکت دارند و جان مردم لبنان رو به خطر میندازن. این اضافه کرده ارتش اسرائیل که ارتش برای پاسخ قاطعانه به هر تهدیدی در هر عرصه‌ای به خوبی آماده است. این خبری است که لحظاتی پیش حساب توییتر یا اکس ارتش اسرائیل در واکنش به آنچه که اونها مدعی هستند انتقال شبه نظامیان وابسته به ایران از سوریه به جنوب لبنان هست منتشر کرده. تصاویر زنده هم می‌بینید از غزه. همونطور که می‌بینید منورها و بمباران غزه همچنان آسمان این باریکه رو که در تاریکی فرو رفته لحظاتی روشن میکنه. ارتش اسرائیل ساعتی پیش اعلام کرد که شهر غزه رو که مرکز اصلی مسکونی، تجاری و اقتصادی این باریکه هست به محاصره کامل درآورده. مردمی که به جنوب نرفتن و هنوز در این باریکه در بخش شمالیش هستن، گفته شده که دارن به سمت بیمارستان شفا میرن تا شاید بتونن در اونجا پناه بگیرن. تصاویر زنده رو میبینید از شمال غزه.
الی کوهن وزیر خارجه اسرائیل از تصمیم دولت آلمان برای تروریستی نامیدن تمام نهادهای مرتبط با حماس و منع هواداری از اون تقدیر کرده. نانسی فزر وزیر کشور آلمان گفته ممنوعیت فعالیت‌های حماس به اجرا گذاشته میشه. از جمله نهادهای ممنوع شده مرتبط با حماس در آلمان شبکه همبستگی با زندانیان صامدون بوده. این سازمان برای گردآوری کمک‌های مالی فعالیت می‌کرده. من به عنوان وزیر کشور آلمان از امروز ممنوعیت فعالیت حماس و سامیدون رو که از حامیان و ستایشگران حماس در آلمان اعلام می کنم. سازمان تروریستی حماس به دنبال نابودی کشور اسرائیل. ما شاهد تبلیغات پرخاشگرانه طرفداران حماس در آلمان بودیم. ما شاهد خشونتشون در حمله به مؤسسات یهودی و خانه‌های شهروندان یهود بودیم. به همین دلیل با همه امکاناتی که داریم با این تهدید علیه جامعه یهودی آلمان مجهز می‌شویم. حق یهودی است که در کشور ما در امان باشند. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ما. آقای سعدزاده به نظر میاد آلمانی‌ها با مشکلات عدیده‌ای در این بحران فعلی دست و پنجه نرم می‌کنن، به خصوص با توجه به گروه‌های مختلفی که در اونجا وجود داره. البته در سراسر اروپا شرایط تقریبا مشابه هست، ولی به نظر میاد در آلمان شاید حتی تا اندازه این مشکل بغرنج‌تر باشه. در هیچ جای جهان به مشکلی و بغرنجی آلمان نیست. آلمان وارث یک تاریخی است که در حقیقت میگن شکاف تمدنی بشریت بوده. 6 میلیون زن و مرد و کودک و جوان اینها رو سوزوندن اینها و این جنایتی که فاشیسم هیتلری کرد چنان جامعه آلمان رو تغییر داده که اون صحنه‌هایی که شما در انگلستان، فرانسه، آمریکا جاهای دیگه میگین مؤثر نیست. دولت آلمان رسما اعلام کرده، خانم مرکل صدراعظم مسابق آلمان در مسافرتی که به اسرائیل داشت در کنست مجلس اسرائیل گفتش که امنیت اسرائیل فلسفه وجودی کشور ماست. یعنی دیگه بالاتر از این نمیشه تعریفی برای برخورد با کشور دیگری کرد. آقای شولز صدراعظم فعلی آلمان همون روز اول جنگ تقریبا رفت به اسرائیل و این در تاریخ بی سابقه است که صدر اعظمی به کشوری که اعلام میکنه من در حال جنگم مسافرت کنه به اونجا به اصطلاح ابراز همدردی بکنه. وزیر دفاع آلمان روز سوم شروع جنگ یا همینطور به مرز لبنان و اسرائیل رفت. اونجا نیروهای یونیفیل هستن، نیروهای سازمان صلح سازمان ملل هستن. در این نیروها چند تا سربازهای آلمانی هم هستند. الان آلمان در جزیره قبرس یک به اصطلاح کماندوی سریع، به اصطلاح فعالیت سریع یا عکس العمل سریع تشکیل داده. میخواست اینا رو که من میشمارم، یعنی این کارهایی که آلمان در فعلا میکنه یا در گذشته کرده، به خاطر اینکه نشون بدم که در چه بستری این تصمیمات گرفته میشه. من فکر میکنم اون چیزی که خانم نانسی فریزر امروز اعلام کرد، وزیر کشور آلمان، اون مسئله صامدون خیلی مهمتر از حماسه. حماس رو آلمان نمیتونه قدغن بکنه چون یه سازمان خارج از کشوره، ولی صامدون یه انجمنی است که در کشورهای غربی از جمله آلمان فعالیت میکنه، پول جمع میکنه، اعانه جمع میکنه و اینها برای حماس خیلی مهمه. حماس وقتی که به اصطلاح منابع مالیشو میشمارن، میگن قطر، ایران سرمایه‌گذاری‌های مفصلی که طرفداران حماس در شرکت‌های متفاوت کردن، وکلای عربی که در سراسر جهان یا غیر عربی که در سراسر جهان برای حماس کار میکنن، ولی جمع‌آوری اعانه‌ها و کمک‌ها در سطح بین‌المللی یکی از به اصطلاح منابع مهم تامین مالی حماس است. و همین علت هم هست که این انجمن رو نه تنها تعطیل کردن، قدغن کردن، بلکه تمام دارایی‌هاش رو ضبط خواهند کرد. حماس رو هم فقط میتونن که اومده اصطلاحی رو که براش به کار بردن فعالیت حماس ممنوع کرده. ولی اگر کسی شخص آلمانی در به اصطلاح ردیف سربازان حماس، جنگجویان حماس بجنگه، در آلمان
به اصطلاح در برابر دادگاه قرار میگیره و این قانونی است که اینا از جدیدی هست که از زمان داعش آوردن، چون عده‌ای بودن که رفتن به داعش پیوستن و نمیدونستن چیکارشون کنن، چون مرتکب جرمی شده بودن خارج از آلمان و عضو یک سازمانی شده بودن که آلمانی نبود. قوانین آلمان با این آدم میخواست چیکار بکنه؟ اینه که رفتن یه قانونی صادر کردن که عضویت در سازمان‌های تروریستی خارجی ممنوع است و داعش هم جزء همون شد. الان حماس هم جزء همون است، فقط اگر کسی بره. یک مسئله دیگه هم هست و اون که آلمان یک به اصطلاح اقلیت خوابیده و خفته تاریخی به اصطلاح دست راستی شبه فاشیستی داره هنوز و این مسئله 100% در آلمان حل نشده. یه 10% نمیشه آمار دقیق گفته اینها، ولی هستن کسانی که خواب گذشته رو میبینن در آلمان و این شعارهایی که در طرفداران حماس در خیابان‌های برلن میدن که من النهر الی البحر، یعنی از رودخانه اردن تا دریای مدیترانه مال ماست، یعنی اسرائیل باید از بین بره، این اصلا مخالف موجودیت دولت آلمان هست و این تصمیمی که خانم فریزر امروز گرفته مورد تایید همه قرار گرفته، قابل قبول هست و همونطور که گفتم صامدون بیشتر به حماس از خود به اصطلاح ممنوع کردن صامدون به حماس خیلی ضرر میزنه. به نظر میاد دولت آلمان روی بند نازکی داره راه میره. اینطور نیست؟ برای اینکه در وسط بحران سوریه هم تعداد زیادی از پناهجویان سوری رو پذیرفتن که همین الان انتقادات گسترده‌ای رو متوجه دولت آلمان کرده. به تاریخ گذشته آلمان اشاره کردید، اینکه کجا بالانس رو پیدا بکنن که به تبعیض و خارجی هراسی متهم نشن و در عین حال امنیت رو هم بتونن حفظ بکنن، خیلی کار دشواری. اینطور نیست؟ بسیار بسیار دشوار و این کشور تنها کشور اروپایی بود که دروازه‌هاش رو باز کرد در اون اوج 2015، در اون اوج فرار مهاجرین از مرز یونان به اروپا و اینا گیر کرده بودن در تمام این سراسری که تمام بالکان رو داشتن میمدن بالا به اتریش و اونگارن و مجارستان و اوکراین و اینا. آلمان تنها کشوری بود که در عرض 2 هفته بالای 1.5 میلیون بدون هیچ گونه بازرسی که کردن، ولی وارد کرد اینها رو و مردم هم قبول کردن و در اطراف شهرهای آلمان ولکام مردم از اینها استقبال کردن. ولی بعضی از اینها، نه همشون، قسمت اعظم سوری ها در بازار کار آلمان، در بازار تحصیلات آلمان ادغام شدن، ولی اقلیتی هست که داعشی هست. این تصورات اسلامگرای به اصطلاح سنی رادیکال داره و آزادی هست و دست به فعالیت هایی میزنن. همونجور که شما گفتید دولت آلمان داره روی یک باریکه خیلی نازکی راه میره. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان، و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از پوشش ویژه برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از آسمان غزه به پایان میبریم.